شما میبینید که انسان‌هایی که در زیر سایه طواغیت زندگی میکنن اینها اوج انسانی و عروج انسانی ندارن، فلاح و رستگاری ندارن. به مجردی که انسان در مقابل طاغوت زانو زد، طاغوت را قبول کرد، فرمانروای دروغین و بیجایی را که بر مشتی انسان حکومت میکند بدون اینکه اذنی از خدا داشته باشد، بدون اینکه معیارهای الهی بر او منطبق باشد، بدون اینکه با مردم طبق فرمان خدا رفتار بکند، بدون اینکه احکام الهی را در میان مردم اجرا بکند، بر مردم حکومت میکند، این فرمانروا طاغوته. هر کسی که این فرمانروا را قبول کرد در حقیقت شرک به خدا ورزیده است. اشرک بالله شیئا، یک مقداری از محدوده تدبیر الهی را به این آدم اختصاص داده، به این انسانی که بنده خدا هم نیست، بنده شیطانه، شده بنده او. که بارها ما این مسائل رو در مباحث توحید در گذشته شرح و بسط فراوانی دادیم و در ذهنها و مغزها انشاءالله نشسته که یک بحث طولانی و مشروحی است در باب توحید. لذاست که ما معتقدیم جامعه موحد اون جامعه است که از خدا قانونش را بگیرد، از خدا فرمانروایی و حکومتش را بگیرد، از خدا خطوط مشی زندگیش را بگیرد که هر کدام یک مجرایی داره، یک شکلی داره. قانون را از خدا گرفتن یعنی قانون رو بر طبق احکام اسلامی قرار دادن. فرمانروایی را از خدا گرفتن یعنی فرمانروا کسی باشد که با ضوابطی که خدا معین کرده برای حاکم منطبق باشه.